أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم اللهم صل صل على اللهم صل محمد على وعلى محمد وعلى آل محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة وعلیکم الله السلام وبركاته. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام تفسیر علیکم. شما دوستان و عزیزان بله آقا خوبم متشکرم. خوب متشکرم. شما خوبی؟ من خوب هستم ممنون. خانواده همه شما دوستان خوب هستند؟ آنها خوب بله هستن آقا. خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ خوب هستند. شب همه شما دوستان بخیر. شب شما هم بخیر. شما هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. شما هم شما همچنین هم آقا. همچنین آقا. سلامت باشید. زنده باشید. خوب. ایثار فاطمه خانم سلام، شما خوب هستی؟ ایثار فاطمه شلوغ است، بھیڑ ہے، آپ شور ہے آپ کے یہاں ہے؟ بله آقا اینجا شلوغ است. خیلی خوب، اشکالی ندارد. خب شما بفرمایید شبیه زینب سلام، شما خوب هستی؟ السلام علیکم آقا. وعلیکم السلام. الحمدلله خوبم. شما خوبی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ الحمدلله آنها هم خوبن. خانواده شما چی خبر؟ آنها خوب هستن. شما امروز چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار من میکنی؟ الان سر کلاس هستم. امروز چه بیان میکنی؟ اگر من میخواهم که درباره قرآن مجید بیان میکنم. بیان کنم، بفرمایید. امروز میخوام درباره قرآن مجید بیان کنم، بله. بفرمایید. السلام علیکم آقا. السلام علیکم دوستان. اسم من شبیه زینب رضوی است. من اهل هند هستم و در پٹنه زندگی میکنم. انشاءالله امروز من درباره قرآن مجید بیان میکنم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قرآن مجید کتاب آسمانی است که بر پیامبر اسلام حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم نازل گردید. این کتاب مقدس مهمترین منبع هدایت برای مسلمانان و بزرگترین معجزه پیامبر اسلام به شمار می رود. اولین سوره قرآن سوره علق است. اقرأ بسم ربک الذی خلق. بخوان به نام پروردگارت که آفرید. این کتاب فقط مخصوص زمان پیامبر نیست، بلکه برای تمام دورانها و انسانها تا قیامت هدایت در است. اجازه قرآن در بلاغت، فصاحت، پیشگویی‌ها، حقایق علمی و پیشنگویی پیشنگویی‌ها، حقایق علمی بله آقا، حقایق علمی و تاثیرگذاری آن بر دلها نمایان است. هیچ کس تاکنون نتوانسته کتابی مانند قرآن بیاورد، چنان که در قرآن آمده است و اتو به صورت من مثله. قرآن مجید چراغ راه زندگی مسلمانان است. برای درک بهترین کتاب آسمانی باید آن را با تدبر و تعقل خواند و در زندگی باید با تدبر خواند. باید آن را با تدبر و تعقل خواند و در زندگی روزمره به کار بست. احترام، محبت، عدالت و ایمان از پیام‌های برجسته این کتاب می باشد. متشکرم. हो गया आगा. احسن، خیلی خوب بود. سائم بطول سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا خوبم ممنون. شما خوب هستی؟ منم خوب هستم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان نشستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار منم میکنید؟ سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما امروز چه بیان میکنی؟ من امروز درباره علم و استاد بفرمایید. درباره علم صحبت میکنی؟ حرف میزنی، بفرمایید. میگم. سلام.
من سایه بطول است. من اهل پاکستان هستم و در پنجاب زندگی میکنم. من میخواهم که یکم امشب بلند درباره حرف علم بزنید. من میخواهم که امشب درباره علم بیان میکنم. علم کلید موفقیت در زندگی است. با علم آدمی میتواند که دنیا را بهتر بشناسد. طلب علم بر هر مرد و زن واجب است. درباره علم پیامبر اسلام حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: طلب علم بر هر مسلمان واجب است. هم فرمودند که کسانی که در راه علم قدم بگذارند خدا برایشان راه بهشت را آسان میکنند. امام علی علیه السلام فرمودند: قیمت آدم از علم شناخته می شود. علم است که آدم را از تاریکی جهل نجات می دهد. دانش قدرت است که بعد از مرگ انسان این قدرت زنده می باشد. کسی که علم دارد هرگز گمراه نمی شود. با مطالعه کردن کتاب ها علم زیاد می شود. لہذا علم نوری است که زندگی انسان را روشن می کند. هر کسی که علم داشته باشد می تواند راه درست را از نادرست تشخیص دهد. علم انسان را قوی، آگاه و محترم می سازد. انسان از یاد گرفتن و مطالعه کردن می تواند پیشرفت کند. علم فقط در کتاب ها نیست بلکه هم در تجربه پرسش و یاد گرفتن است. بی علمی مثل تاریکی است و علم مثل چراغ است که ما را از جهل به طرف نور ہدایت می کند. لہذا برای ما لازم است که علم بیاموزیم و در زندگی مان از این استفاده می کنیم و هم استفاده به آن کنیم. عمل می کنیم. لازم است. استفاده کنیم. اگر علم مهم است استاد هم مهمترین است. علم بدون استاد مانند کلاس بسته است. اگر علم بهترین ثروت است استاد کلید آن ثروت است. تعظیم استاد واجب است. بی ادبی با استاد بی برکتی در علم می آورد. در مکتب ادب اولین درس احترام به استاد است. همان طور که درخت بدون آب خشک می شود علم بدون استاد نیز بی ثمر می ماند. درباره علم امام جعفر صادق علیہ السلام فرمودند: علم نور است و خدا در دل او آشکار می کند. کسانی که بندگی می کند تا وقتی که وجود شما طاهر نمی شود هیچ علم از وجود شما آشکار نمی شود. علم و استاد هر دوتا هدیه هستند. علم مانند پدر دوم است. حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: من فقط بطور معلم فرستاده شدهام. فکر کنید که بله. مرتبه استاد چقدر بلند است که پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم هم به خودش معلم نامیده است. علم به انسان روش زندگی می‌آموزد. دوستان اینا را بنویسید. کلید در آن علم است. بله. نوشتید دوستان؟ بله بله. شما حرف بزنید. شما حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: انا مدینه العلم و علی بابه. علم نور است و استاد چراغ است. علی بابا. علی بابه که این نور را می بخشد. کسانی که علم ندارد جاهل می شود. همه استادهایم بسیار عالی هستند. من همه را بسیار دوست دارم و همه استادانم را از دل تعظیم می کنم. الان می خواهم که برای شما چند جمله بگویم. شما چراغی هستید که راه دانش را برای ما روشن کنید. با وجود شما کلاس ما فقط کلاس نیست بلکه محفل ادب و علم است. صدای شما برای ما صدای آگاهی و آرامش است. دانش و وقار شما برای ما الهام بخش است. هر وعیه‌ای که از شما میشنویم مانند دوری گرانبها و در ذهن ما جای میگیرد. ما به داشتن معلم مثل شما افتخار میکنیم. یادگیری از شما نه فقط آسان است بلکه لذت بخش است. شما معلم هستید که با قلب خود آموزش میدهید، نه فقط با کلمات. شنیدم که بهترین هدیه دعا است. از خدا دعا گو هستند
خداوند ہمیشہ شمارا سلامت و سرفراز نگهدارد. آرزو میکنم که عمرتان دراز و دلتان همیشه شاد باشد. از خداوند برایتان آرامش، عزت و سلامتی میخواهم. تمام شد. خیلی ممنون. من دوستان لایقین حرفا نیستم و دوستان اینطوری بیان میکنی. و علیک السلام دوستان اینجا و علیک السلام. خوب هستی شما؟ بله آقا من خوبم. شما خوبی؟ خوب ممنون. دوستان احسن خیلی علی صاحب و الحمدلله خانواده منم خوب هستن. این بابا غلام اسمش چیه؟ زینب دار هستن و خانوم بهشت چه کسی هستن؟ اینجا دقت می‌فرمایید دوستان. دوستان اینجا دقت می‌فرمایید. بله آقا. اعضای بدن، اعضا گل ناز فاطمه، آفرین زهرا، ارشی حسین، تحسین فاطمه خانوم. اینجا دقت می‌فرمایید. صدای من میرسد؟ مریم ایثار فاطمه قاضی فاطمه. بله آقا بله. صدای من میرسد به همه شما دوستان؟ بله آقا. بله آقا. اعضا گل ناز فاطمه جمع عضو است. جمع عضو یعنی پارٹ. عضو یعنی پارٹ، حصہ. آفرین زہرا گل ناز فاطمه متوجه هستی؟ بله آقا. جمع عضو میشه اعضا. اعضای بدن یعنی دوستان، اعضای بدن یعنی Parts of body. parts of body. مہربان دوستان مہربان بله مهربان بله پدرها مهربان هستند. بله بعضی از انسانها نامهربان هستند. مہربان یعنی شفیق، مہربانی والا. نامہربان یعنی سخت انسان کو کہتے ہیں نامہربان. متوجہ ہے دوستان؟ دوستان عصمت فاطمه دوستان بخوانید. متواضع یعنی ڈاؤن ٹو ارتھ، منکسر مزاج. متکبر منکسر مزاج کے کیا معنی ہوئے؟ بھلے منکسر مزاج کے کیا معنی ہوئے؟ ڈاؤن ٹو ارتھ. ہاں بھلے متواضع متکبر کا اپوزٹ ہے. متواضع متکبر کا اپوزٹ ہے. گھمنڈی کا اپوزٹ. کیا کہہ سکتے ہیں؟ خوش مزاج. نہیں خوش مزاج الگ چیز ہے، متواضع ہونا الگ چیز ہے. متواضع کی اپوزٹ متکبر ہے. متواضع کی اپوزٹ عاجزی، انکساری. منکسر اسی کو انکساری. تواضع کے معنی انکساری ہیں. جس کے اندر تواضع ہو اسے متواضع کہتے ہیں. تکبر جس کے اندر ہو متکبر. نابینا تحسین فاطمہ خانوم نابینا و کور یعنی اندھا، بلائنڈ. اندھا. ناشنوا کر یعنی ڈیپ ہاں بھلے بہرا. معلول ہینڈی کیپ. معلول یعنی ہینڈی کیپ بولتے ہیں. بھلے آگا. ڈسیبل ہینڈی کیپ بولتے ہیں معلول. سر ہیڈ. ابرو بازو سینے معدے ماہیچے یعنی مسل. نہاری آپ لوگوں نے کھائی ہوگی. بھلے آگا. نہاری کا گوشت جو ہوتا ہے وہ ماہیچے کا ہی ہوتا ہے. جی
پنڈلی، پنڈلی کا گوشت، پنڈلی، پنڈلی جانتے ہیں؟ بلے مثال ماہی 6 استخوان، استخوان ہڈی، ہڈی آمین زہرا کی حسین گل ناز فاطمے صدائش من میرا ساتھ گل ناز فاطمے آغا بول رہے ہیں صدائش من نوزاد، نوزاد، نوزاد یعنی نیو بورن بیبی، نیو بورن بیبی، ابھی نوزاد یعنی ابھی بچہ جو ولادت جس کی تال نہیں ہوئی بھی ہو، بھلے احترام می گزارت، احترام میں گزارت، مصدر کیا ہے؟ احترام گزاشتن، احترام گزاشتن یعنی احترام کرنا، بغل می کنت، بغل می کنت، بغل کردن کہتے ہیں گود میں لینا، بغل کردن مادر، مادر بچے ہارا، بچے کودکرا بغل می کنت، مادرہا، مادرہا کود نوزاد شانرا نوازش می کند، نوازش کردن یعنی دلارنا، دلارنا، دلار کرنا جانتے ہیں؟ پیار کرنا بچوں تم کیسے دلار کرتی؟ میرے بچہ ایسے کرتے ہیں، نہیں کیسے دلارتی ہیں؟ دلار کرنا، دلار کرتی ہے ماں، پہلے گود میں لیتی ہے، دلار کرتی ہے، پھر می بوسات چومتی ہے، بھلے بوسیدن، بوسیدن یعنی چومنا، ماں جو ہے وہ چومتی ہے، بوسیدن، بوسیدن ماں جو ہے وہ چومتی ہے اور خالہ جو ہے وہ کاٹتی ہے، مطلب اس کا منہ میں بھر دیتی ہے، بھلے آگا، می بوسد، بلے مادرہا بچہ ہائے شانرا بغل می کنن و آنہارا نوازش می کنن و می بوسن، بلے بے فرمائے مادرہا بچے ہائے بغل می کنن بچے ہارا بغل میں و نوازش می کنن و می بوسن، می بوسات، وہ می بوسن چومتی ہیں، مائیں بچوں کو گود میں لیتی ہیں، دلار کرتی ہیں اور چومتی ہیں، صحبت می کنن، بلے صحبت کردہ یعنی بات چیت کرنا، بے دنیا می آیت، بے دنیا میں بے دنیا آمدن یعنی، بے دنیا آمدن یعنی دنیا میں آنا، دنیا میں آنا، یعنی متولی شدن، یعنی متولی شدن یعنی پیدا ہونا، از دنیا می رود، از دنیا میں رود، از دنیا رفتن، از دنیا رفتن دنیا سے چلے جانا یعنی مردن، مر جانا، شان زدن، شان زدن، بلے شان زدن، شان زدن، بلے جو شان زدن، بلے دوستان اب یہ مت کہنا جیب میں رکھ کے پھرتا ہوں میں، یہ رمضان میں نے یہاں رکھ لیا تھا لا کے، کیونکہ نماز کے بعد یہیں آ جاتا تھا سیدھا مسجد سے، تو یہاں پہ عجیب سا حلیہ ہوتا تھا گرمی سے، پھر میں منہ دھو کے تولیہ بھی لا کے رکھ دی تھی، بعد میں لڑکوں نے جب مدرسہ کھلا یہیں تولیہ رہ گیا، اس کا پوچھا بنا دیا گدر تو تب سے یہاں رکھتے، شان زدن یعنی کندھا کرنا، شان زدن یعنی کوتا کردن، کوتا کردن یعنی چھوٹا کرنا، قسمت، قسمت، قسمت اردو والا قسمت نہیں، قسمت کے معنی کیا ہے؟ پارٹ، حصہ، بلے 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 مثلاً بگید مثلاً سینے قسمتیس بدن انسان است، سینے قسمتیس بدن انسان است یعنی سینہ انسان کے بدن کا ایک حصہ ہے، محکم، محکم
بله دوستان بله دستش را محکم بگیرید دسته او را بله محکم بگیرید یعنی اس کے ہاتھ کو مضبوطی سے پکڑ لو محکم بہتر بہتر طعم و مزے طعم و مزے طعم و مزے طعام کے معنی بھی وہی ہیں مزے کے معنی بھی وہی ہیں مترادف ورڈ ہے طعم و مزے یعنی ذائقہ شور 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 نمکین کھارا کھارا جیسے سمندر کا پانی کھارا ہوتا ہے شور آب دریا شورش آب دریا توند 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 یعنی توند تیز کو بھی کہتے ہیں تیکھے کو بھی کہتے ہیں فلفل توندس فلفل بلے قلب من مثلا تند تند میتپاد تند تند میتپاد میرا دل تیز تیز دھڑکتا ہے تند تند تیز تیز بلے ہری مرچ تیزی تو ہوتی ہے وہ بھی بلے لیکن تیکھی والی تیز احساس میکنات انسان بے وسیلہ دست نرمی و زبریرہ احساس میکنات انسان بے وسیلے دست نرمی ہاں احساس میکنات یا حس میکنات بلے ما بے وسیلہ زبان طعم و مزہ غزارہ حس میکنیم بے وسیلہ زبان طعم و مزہ غزارہ طعم و مزہ غزارہ حس میکنیم یعنی ہم زبان کے ذریعے سے کھانوں کا ذائقہ چکھتے ہیں یعنی احساس کرتے ہیں فیل کرتے ہیں بلے دوستان نوشتی پاک کو نام دوستان صدا منویر سو رہے ہیں تو پھر آپ کو کیا نیٹ ورک خراب ہے بلے نہیں سر حال نہیں ہے مجھ سے زیادہ تھکے ہوئے تھوڑے ہی ہوں گے اس ٹائم آپ نوشید ہمیں شما دوستان تلفو بنویسید چند واژه دیگر هم بنویسید بله نفس میکشد بله خب چه کسی الان چیزی بیان میکنه هم بیان کریم بله بفرمایید گل ناز فاطمه شما چه میخواهی بیان کنی بفرمایید گل ناز فاطمه چه بیان میکنی آقا من میخواهم که امروز در کلاس مورد انسان و انسانیت بیان کنم. بله بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، اسمم گلناز فاطمه است. من اهل هند هستم. الان در مبارک پور زندگی میکنم. اسم پدرم رضا و اسم مادرم زهرا است. من دانشجو هستم. من الان در کلاس مورد انسان و انسانیت بیان میکنم. انسان موجودی خردمند است. انسان دارای احساسات و عواطف است. انسان باید به دیگران احترام بگذارد چون رفتار انسان نشان آینه شخصیت او است. انسان‌ها باید در کنار هم زندگی کنند. انسان دارای عقل و منطق است. مسئولیت های انسان نسبت به جامعه بسیار مهم است. هیچ انسان کامل نیست ولی انسان با محبت میتواند دنیا را تغییر دهد. یکی از ویژگی های انسان توانایی یادگیری است. انسان آینه است که خداوند حقیقت را در آن نمایان کرده است. ارتش انسان به قلب و پاک و اندیشه بلند او است نه که ظاهر و ثروتش. انسان با عشق زنده است و با مهربانی بزرگ می شود. اگر انسان به خود شناسی برسد خدا شناسی نیز خواهد رسید. انسان واقعی کسی است که دلش به درد دیگران بتابد. چون امام علیه السلام فرمودند که آیا شما گمان میکنید که شما جسم کوچکی هستید در حالی که شما در وجودشان کل کائنات دارید.
چقدر زیباترین جمله امام علی علیه السلام برای ما فرموده است. حقا انسان در وجودش کل کائنات دارند. انسان کیست؟ انسان او است که کسی در وجودش انسانیت دارد. هیچ دینی بالاتر از انسانیت نیست. انسانیت یعنی دیدن درد دیگران و تلاش برای درمان آن است. انسان یعنی مهربان است. تمام شده آقا. احسن، خیلی عالی. دیگر چه کسی بود؟ چه کسی میخواست؟ کون چه رहा था اور؟ آقا من میخواهم. بله بفرمایید. اسم شما چیست؟ اسمم فاطمه هستم. بله بفرمایید فاطمه جعفری. آقا من امروز میخواهم که درباره مدرسه من بیان بله میکنم. بفرمایید مدرسه هم. بله سلام آقا. بفرمایید. سلام دوستان. اسم من فاطمه است. پدرم محمد افضل است و مادرم پروین است. پدرم روحانی است و مادرم خانه‌دار است. پدرم از دنیا رفت. من اهل پاکستان هستم و در صاحبات زندگی میکنم. من امروز میخواهم که درباره مدرسه من بیان میکنم. بیان کنم. اسم مدرسه بیان کنم. بله آقا. بله اسم مدرسه من حوزه امام حسن عسکری علیه السلام است. در آنجا 8 استاد کار می کند. این مدرسه استادان بسیار قابلی دارد. در این مدرسه 8 اتاق مطالعه وجود دارد. یک کولر آبی و 3 سرویس بهداشتی در آنجا هست. یکی از سرویس بهداشتی برای مخصوص مدیر استادان است و بقیه دو برای طلاب هستند. همه اتاق مطالعه بسیار آب و هوا و خنک است و بچه ها در آنجا هیچ مشکلی ندارند. آب هم بسیار شفاف و پاک است. در فصل تابستان مدیر مدرسه هم کولر گازی برای طلاب در طلبه اتاق ها. مطالعه. طلبه ها. بله برای آقا. طلبه ها. بله آقا. در فصل تابستان مدیر مدرسه هم کولر گازی برای طلبه ها در اتاق مطالعه نصب می کند و در فصل زمستان بخاری روشن می کند. الان یک جارا بنا درست می کند. ماشاءالله در آنجا همه نعمت ها وجود دارد. من دعاگو هستم که این مدرسه روز به روز ترقی کند. پیشرفت کند. بله آقا. پیشرفت کند. بله بفرمایید. بله آقا تمام شد. احسن، خیلی عالی. دیگر چه کسی میخواهد بیان کند؟ تحصیل فاطمه خانم سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم، ممنون. شما خوبی؟ منم خوب هستم، متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ خوب هستن. شما امروز چه بیان میکنی؟ من امروز بیان میکنم کلاس جالب من، بفرمایید. درباره کلاس جالب من. بله بفرمایید. بله آقا، بسم الله الرحمن الرحیم. اسم من تحسین فاطمه. سلام آقا، سلام دوستان و عزیزان. اسم من تحسین فاطمه است. اسم پدرم احسان عباس و اسم مادرم فاطمه است. من اهل مبارکپور هستم و در گجرات زندگی میکنم. من طالب زبان فارسی هستم. الان سر کلاس هستم و درباره کلاس جالب من بیان میکنم. در مدرسه کلاس من از همه کلاس ها جالب تر است، چون در این کلاس طلبه های خیلی خوب درس میخوانند. همه ما خیلی خوش اخلاق و باهوش هستند، ولی من و چند تا از دوستانم خنده‌رو و شیطون هستند. گاهی وقتها استاد عزیز ما را خیلی اذیت میکنند. ما حتی وقت به کلاس های دیگر می رویم، آنجا هم شلوغ میکنیم و همه جا را به هم میریزیم. در کلاس من همه دوست دارند یاد بگیرند و سوال بپرسند.
و همه خواهران خیلی خوب هستند. آنها خیلی به یکدیگر توجه میکنند و هر روز چیزهای جدیدی بیان میکنند و بعد از شنیدن همه ما از ایشان تعریف میکنند. ما مثل یک خانواده مهربون هستیم. من و دوستانم هر روز با هم درس میخوانیم و صحبت و شوخی میکنیم. همه به هم کمک میکنیم و هر روز یکی از ما یک داستان عجیب یا خبری جالب بیان میکند. مثلا دیشب خواب دیدم دارم با یک گربه فارسی حرف میزنم با کار خوبی میکنی. و استاد ما وای خیلی خوش اخلاق و خیلی خنده‌رو هستند. استاد ما هم خیلی خوب و خوش اخلاق هستند. گاهی ما با شوخی میکنند و ما را میخندند. ما با همه ما ایشان را میخندن. با ما میخندند. همه ما ایشان خیلی دوست داریم چون استاد ما مثل هیچ کس دیگر نیست. ایشون فقط درس نمیدهد بلکه زندگی را هم به همون یاد میدهد. استادم نه فقط استاد بلکه دوست و برادرم هم هستند. خدا ایشان را همیشه سالم نگه دارد. ما به صورت مجازی درس میخوانیم. اگر این کلاس حضوری بود من کنار سما فاطمه نشستم نشستم. چون او جان جگر من است. با این اسم را خدا. یکی از دوستان عزیزم برای من انتخاب کرد چون همه به جان من جانی میگفتند. دوست من سما فاطمه ایشان بسیار خوبی است. او مثل شکلات است و صورتش مثل ماه است و صدایشان مثل شیرینی است و خودش یک ایلین است. دوستم مخلوق وقتی آسمانی. مخلوق فضایی آسمانی است. آسمانی. دوست من وقتی میخندد خیلی شیرین و دوست داشتنی میشود. او در همه چیز به من کمک میکند و همیشه کنار من است و او به دیگران هم زیاد کمک میکند و وقتی کسی از او تعریف میکنند من خیلی خوشحال میشوم چون او افتخار من است. به نظر من وزن او بیشتر از 45 کیلو نیست. خداوند او را همیشه سالم و خوشحال نگه دارد. شما دیگه به نظر من شما 35 کیلو هم نیستی. بله. بفرمایید. دوستان عزیز من در کلاس من یکی دیگر از دوستانم گلناز فاطمه است. ما همه با محبت او را گل صدا می کنیم. اسمش فقط گل نیست، صورتش هم مثل گل است. او هم آدم خیلی خوبی است و صدای ایشون مثل بلبل است. ایشون هم به هم کمک میکند و شعرهای زیبا می نویسد. ایشون عاشق شهدا است و یک معلم هم است. صدایش مثل بلبل است و هر چیز که با حرف با شروع می شود ایشون را دوست دارد. خدا ایشون را همیشه سالم و خوشحال مانند بستنی، بریانی و وغیره وغیره. خدا ایشون را همیشه خوشحال نگه دارد. در همین کلاس من 5 دوست دیگر هم دارم. اسم دوستانم آفرین زهرا و ایثار فاطمه و تازیم فاطمه و زینب دار و سایمه فاطمه است. آنها هم خیلی خوب هستند. آفرین خالی من ہم نے کون سی هستند. آپ کی بھوری کھولی ہے؟ بله آقا. ہم نے کون سی آپ کی بھوری کھول لی؟ بلے مطلب مظفر نگر بولے علاقے آقا. مظفر نگر علاقے کی طرف جب ایسا کوئی بات آتا ہے کہ ہم نے کیا تیری بھوری کھول لی. بھوری یعنی بھوری ویسے کہتے ہیں بھینس. ہم نے کون سی تمہاری بھینس کھولی ہے؟ ہم دشمن تھوڑے ہی ہیں آپ کے، بس 4 دوست ہیں آپ کے. نه آقا هم کلاسی دوست من هستم ولی 5 تا خاص دوست. بله بفرمایید. من شوخی میکنم. بله آقا اشکالی نداریم. آفرین خالی من است. ایشون هم خیلی زیبا است و من خالیم را خیلی دوست دارم. من و خانم گل هر دو دختر خواهرزاده آنها هستیم. او ما را خیلی دوست دارد. دیشب خالیم برای من از بازار شکلات خرید و من خیلی خوشحال شدم. من خالیم را خیلی دوست دارم. خانم ایثار و خانم تعظیم خواهر هستند و هر دو دوستهای خیلی عزیز من هستند. آنها همیشه من را خوشحال می کنند ولی گاهی نمیدونم کدام یک با من حرف می زند. آنها همیشه از من تعریف می کنند بیشتر از حد و همیشه احوال را می پرسند. خانم ایثار خیلی بامزه و خنده‌دار است. خنده‌رو است. من این دو خواهر را خیلی دوست دارم.
و زینب دار فقط خواهر من نیست بلکه برادر من هم است. او به من میگوید تحسین اگر کسی تو را اذیت کرد فقط به من بگو. من برادرم را خیلی زیاد دوست دارم. او هم خیلی زیبا است. و خواهر سایمه بتول ایشون وقتی من غمگین میشوند ناراحت میشوند ایشون به من حوصله میدهد. من همه این دوستان را خیلی دوست دارم. من از خدا خیلی ممنون که این همه دوست خوب و عجیب و غریب به من داده. همه عجیب و آنها غریب برای هستند من دوستای شما؟ شوخی میکنم آقا. بله. همه آنها را برای من خیلی عزیز هستند و کلاسی خودم هم را خیلی دوست دارم. من کلاسی خودم را خیلی دوست دارم چون در آنجا چیزهای جدید یاد میگیرم و با دوستانم خوشحال هستم. استادی که اینقدر خوب به ما از آموزش داده اند همیشه در دل ما خواهند بود که ما هیچ وقت ایشان را فراموش نخواهیم کرد. من همه هم کلاسی دوست دارم. خدا کلاسی هایم را همه هم کلاسی کلاسی هایم را خیلی دوست دارم. بله آقا، خدا همه خواهران و استادم را سالم نگه دارد و به همه ما موفقیت بدهد. تمام شد. انشاءالله. احسن، خیلی عالی بود. خدا انشاءالله خیرتون بده. سلامت باشید. جالب ترین بده. دوستان اینجا متوجه هستی؟ نوشتی دوستان بابا غلام زینب دار. بله این زینب دار دیگه امروز پانڈا شده دیگه. ٹی وی میں دیکھیں پہلے بابا غلام شده. نہ آغا ان کی امبی شامبی ختم ہو گئی تھی، وہ نہیں ہے. وہی ہیں. نہیں آغا وہ نہیں ہے. وہی ہیں. دوستان اینجا دقت میں کنی درس چندوں. بله اینجا دقت کنی دوستان. نفس میکشد. نفس میکشد. دیکھیے نفس پڑھیے گا، نفس مت پڑھیے گا، کیونکہ نفس کے معنی ہے روح، نفس کے معنی ہے سانس. بھلے نفس کے معنی ہے روح. بھلے بھلے دوستان نفس و جانم است. نفس اور جان یعنی روح، ولی نفس یعنی سانس. نفس کشیدن یعنی سانس لینا. سانس تھوڑا گاڑا کر کے کہنا ورنہ دھوکے میں بھی سانس کی آواز نہ آ جائے. بھلے سانس. نفس میکشد سانس لیتی ہے، سانس لیتا ہے. حرف میزند. حرف میزند بولتا ہے یا حرف زدن یعنی بولنا بات. راہ میرود. راہ رفتن یعنی راستہ چلنا. راہ میرود راستہ. سر صورت مارکس آئیبرو پلک سبیل مت پڑھیے گا ورنہ محرم کی سبیل سمجھیں گے سب. سیبیل یعنی کیا بولتے ہیں موسپروٹی، کیا بولتے ہیں انگلش میں؟ چانے یعنی تھوڑی کو بولتے ہیں چانے. بھلے گونے لک چیک. منہ پیشانی چشم مجھے سمجھ میں آیا؟ مجھے جو جس پہ لڑکیاں میک اپ کے وقت پنک کلر کا یا کون سے کلر کا پھیر لیتی ہیں. مجھے گوش بینی دماغ ریش. بھلے مردہ. ہمیں یہ مردہ ریش داران. بازیس خانم ہم ریش داران. نہ نہیں تو پھر کسی دن پارلر میں صبح سے شام تک کے لیے جا کے بیٹھ جانا، پتہ لگ جائے. اور مونچھیں کس طرح سے کٹواتی ہیں؟
بھلے وہ کہتے بھلے متوجہ تھی دوستان. بھلے آقا. جسے جسے ڈاؤٹ ہے کہ مونچھیں داڑھی نہیں ہوتی وہ صبح سے رات تک کے لیے پارلر میں کسی میں جا کے بیٹھ جائے پھر بتانا. متوجہ تھی دوستان. بھلے آقا. نوی سپید ہمیں شما بھلے نہ آقا. آگا یہ نہیں بھلے پاک آگا ہونا نمستم. پاک بھلے ہونا آگا. بھلے آقا. پاک. پاک بھی بھلے آگا کون پارٹس آف باڈی اعضائے بدن بدن اعضائے یہ بدن. پارٹس آف بوڈی. اعضائے بدن. اس میں تو بہت سے تو ایسے ہیں جو آپ نے پہلی بک میں نے لکھوا دیے تھے نا. بھلے آگا. بھلے آگا چشم گوش بینی ریش. بھلے بے نبے فرمائیں. ناخن ناخن نہ. چه کسی دوستان حرف میزنن؟ چه کسی میخواهد؟ کوئی ہے؟ کوئی اور بولنا چاہے گا؟ نہیں بولنا چاہے گا؟ کمال. بھلے آگا من. بلے میں فرمائیں شما میں فرمائیں. سلام آگا. من برنامه دیروز بیان میکنم آقا. بلے میں فرمائیں. سلام آقا. سلام دوستان. اسمم ایمانی سرا است. من اهل پاکستان هستم. من برنامه دیروز بیان میکنم. من دیروز ساعت 4:30 صبح بیدار شدم، وضو گرفتم، قرآن، نماز و دعا خواندم. سپس دوباره خوابیدم. ساعت 8 صبح مادرم به اتاقم آمد و به من گفت دکتر جون زود بیدار بشو. برای ما صبحانه آماده بکن. من زود از خواب بیدار شدم. اول مسواک زدم، دست و صورتم را شستم. سپس پنجره و پرده را باز کردم و هوای تازه گرفتم چون من هوای صبح را خیلی دوست دارم. بعد از آن من در آشپزخانه رفتم برای خانواده‌ام صبحانه آماده کردم. من در صبحانه نیمرو، نان و چای آماده کردم. سپس با خانواده‌ام صبحانه خوردم. بعد از صبحانه ساعت 8:30 صبح دوش گرفتم و به مدرسه آماده شدم. من در حال آماده شدن بودم که برادرم به من گفت چه شده خواهرم زود آماده باش داریم دیر میشو برای مدرسه. من به ایشون گفتم برادر جون نگاه کن من برای مدرسه آماده ام. برادرم گفت با من بیا با هم مدرسه بریم و من با برادرم سوار ماشین شدیم و ساعت 9 صبح مدرسه رسیدیم. ما آنجا 5 ساعت درس خواندیم. سپس ساعت 1 بعد از ظهر با هم از مدرسه به خانه برگشتیم. وقتی خانه رسیدم که برادرم به من گفت سرم درد میکنه خواهش میکنم خواهرم جون یک استکان چای برای من درست بکن. من گفتم فدات بشم. بله درست کن. من گفتم فدات بشم الان درست میکنم. من زود در آشپزخانه رفتم اجاق گاز روشن کردم و زود چای آماده کردم و به برادرم دادم. ایشون از من تشکر کرد و گفت تو بهترین خواهر دنیایی است. من از ایشون گفتم جانم خیلی ممنون از شما هم که آدم خیلی خوب هستید. سلامت باشید. همیشه سر حال باشید. سپس ساعت 2:30 بعد از ظهر ناهار خوردم و نیم ساعت استراحت کردم چون خیلی خسته بودم. عصر دوباره خواب بیدار شدم و 1 ساعت مطالعه کردم. بعد از مطالعه برای خانواده‌ام چای درست کردم و با خانواده‌ام چای خوردم. چای خوردیم و خندیدیم شوخی کردیم. خیلی خوش گذشت. ما داشتیم صحبت می‌کردیم که وقت نماز مغربین شد. من در حال وضو گرفتن بودم که پدرم با من گفت دکتر جون جای نماز بیاور. من نماز می‌خوانم. من زود رفتم
جائے نماز آوردم و پدرم دادم. ایشون از من تشکر کرد و برای من دعا کرد. بعد از آن مشغول نماز بودند. من هم مشغول نماز بودم. بعد از نماز ساعت 8:30 شب کلاس فارسی رفتم و یک ساعت درس خواندم. بعد از کلاس من تنها غذا خوردم به خاطر اینکه وقتی خانواده ام غذا خوردن من در کلاس بودم. به همین سبب من تنها غذا میخورم. بعد از غذا من با تلفن دوستم صحبت کردم، شوخی کردم. یک ساعت با خواهرم سریال نگاه کردم و سر ساعت 12:30 شب با خواهرم روی تخت خوابیدم. دیروز وقت خیلی خوبی گذشت. تمام شد آقا. احسن، خیلی عالی. دوستان اینجا می نویسید؟ دوستان بله آقا بله. اینجا دقت می‌فرمایید؟ بله آقا. بنویسید، زود بنویسید. بله آقا. زود بنویسید. صدای من میرسد به همه شما دوستان؟ بله آقا. بله آقا. بله. M U S C L E مثل. بله درست نوشتم؟ بله آقا درست. خب بنویسید دوستان. نسبت می‌فرمایید؟ بله. ناخن ناخن رگ دست کف دست ساعد اسے کیا کہتے ہیں؟ ساعد اسے اتنے حصے کو کیا بولتے ہیں اس کو؟ ساعد تو مجھے معلوم ہے فارسی میں ساعد بولتے ہیں، ویسے انگلش میں یا ویسے کیا بولتے ہیں اس کو؟ اس حصے کو کلائی. کلائی تو یہ ہے، یہ کوہنی سے لے کے نچلا حصہ یہ بازو تو یہ ہے. آپ کے تو فٹنگ بھی خراب ہے. اسے بازو یعنی بازو کیا کہتے ہیں پھر یہاں سے یہاں تک کو یہاں اسے تو فارم وہ فارم ہے آرم ہے شکام اسٹومچ شکام بھلے ناپ تو آپ جانتے ہوں گے وہ ناپ پیٹ میں جو سینڈیئر میں کیا بولتے ہیں ناپ. شانے کتف یعنی کاندھا شولڈر کاندھا. شانے کندھے کو بھی کہتے ہیں، شانے شولڈر کو بھی کہتے ہیں. سینے بازو آرنج موچ ساعت موچی انگوش قلب یہاں نہیں ہوتا ہے، قلب یہاں ہوتا ہے، یہاں قلب یہاں ہوتا ہے، یہاں پہلو میں. آپ وہ کہتے ہیں نا کہ میرے دل میں ہے وہ، کیونکہ تیری تو فٹنگ بھی خراب ہے، یہاں نہیں ہوتا ہے، دل ادھر ہوتا ہے. قلب بھلے ماہیچے عضلے پہلی بک میں یاد ہے، بھول گئے؟ عضلے پہلی بک میں بلے آقا بلے. استخوان بلے. متوجہ شدی دوستان؟ بھلے آقا. آقا بابا غلام سے بلوائیں. بله بابا غلام زینب دار بفرمایید. شما هستی؟ چرا میخندی؟ شما درباره چه چیزی حرف میزنی؟ بله ان کی ڈی پی سے پتہ لگ رہا ہے کہ تھکی ہارے ویسے ہی ہیں. بله بله چه فرمودید کل ناس فاطمه؟
کیپشن میں کہہ رہی ہیں کہ میں مرد ہوں 60 سال کا، میں بس لڑکیوں کی وجہ سے آیا ہوں. میں مرحبا ہستم بله دیگه زینب داره خیلی خوب سلامت آگا باشید. میں نے کیپشن میں کچھ لکھا ہے، اگر وہ زینب ڈار نہیں ہے تو معذرت چاہتے ہیں. چه نوشتی شما؟ خیلی خوب دوستان دقت می‌فرمایید. درس چندم؟ درس 18. در این درس می‌آموزیم واژه‌ها انسان و اعضای بدن، انسان اور پارٹس آف باڈی. مہربان مخونی دوستان، مقایسے واژہ دست اور دستے. میں نے شاید پہلی کتاب میں آپ کو بتایا تھا یہ بات. دست یعنی ہاتھ، دستے یعنی ہینڈل. پارچ دستے دارا گومن دست دارم. یاد ہے؟ بھول گئے؟ بھلے آگا. بھلے. اور پڑھیں گے مالے، جو کہ میں آپ کو فارسی کے پہلے ہی دن سکھا چکا تھا. ان کتاب مالکیس، مال منس، برائے چیز مالکیس، بدن انسان، متن بدن انسان. خوب دقت بھی فرمائے دوستان. مہربان مہربان دوستان. من خیلی خسته هستم دوستان. اگر شما همراهی نکنید من خسته تر می شوم. لذا دوستان با من باشید. من نامهربان، نامہربان، متواضع، متکبر، احترام می گزارد، احترام گزارد، نابینا، ناشنوا، کر، معلول یعنی ہینڈیکیپ جو ہوتے ہیں. بغل می کند، نوازش می کند، نوازش کردن، نوازش دادن، دونوں طرح سے. می بوسد، صحبت می کند، صحبت میکند، بابا بے دنیا میں آیا. انڈا پھوڑ کے باہر آ رہا ہے. دیکھیے بے دنیا میں آیا. ہاں ایک بچے بے دنیا میں آیا. اب از دنیا می رود، از دنیا می رود. گوش کنید و بخوانید. انشاءاللہ دوستان من خیلی خسته شدم، ببخشید دوستان. اینجا دقت می فرمایید. اعضای بدن، سر، صورت. گردن سے اوپر کا پورا حصہ سر کہلاتا ہے نہیں؟ صورت یعنی چہرہ. ماغز یعنی برین. فیلک. میں نے غلط کر دیا. دیکھیے میں نے غلط کر دیا. پتا ہے کیا غلط کرا؟ نمبر 4. پلکوں کو ہمارے موشے کہتے ہیں. سیدھا پلٹ لیجئے اس کو. موشے یعنی پلکیں اور پلک یعنی آئی لیڈ. پلک یعنی آئی لیڈ. الٹا کر لیجئے اسے بورڈ پہ. ٹھیک ہے، کاپی پہ سے سیدھا کر لیجئے. میرے یہ ہمیشہ ڈاؤٹ فل ہو جاتا ہے. پلک یعنی پلکیں نہیں ہے. پلک یعنی آئی لیڈ، موشے یعنی پلکیں. گونے، لوپ، سیبیل، چانے، منہ، پیشانی، چشم، مجھے، گوش، بینی، دماغ، ریش، گردن. ہاں یہ تو لکھے نا. لسے یعنی مسوڑا. زبان، لب اور پورے کو کہتے ہیں دہان. چاند. دقت بھی فرمائی. دست، یہ پورا ہاتھ کو کیا کہتے ہیں؟ دست. رگ یعنی وین.
پورا اس کو کہتے ہیں ہاتھ دست. ایک ہاتھ میں کیا کیا ہوتا ہے؟ کف دست ہوتی ہے، انگوشت، ساحل، شکم، ناک، ناخن، شانے، کتف بھی بولتے ہیں. کیا بولتے ہیں؟ کسی کے مائک سے آواز ٹکرا رہی ہے. سینے، دیکھنا کس کے مائک سے آواز ٹکرا رہی ہے. اور سائے سے سائے میں دوبارہ سنیے. سینے، بازو، آرا یعنی کوہنی، موچ، انگوشت، ماہیچے، عضلے. یہ جو ماس پیشیاں پیر کی ہوں چاہے بازو کی ہوں انہیں کہتے ہیں ماہیچے، عضلے. استخوان، قلب. دیکھیے قلب ایسا ہوتا ہے، لوگ ایسے بنا دیتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ یہ تو دل بن گیا. ایسا جیسے پان بنا دیا ہے، ایسے بنا دیں گے اور اس کے بعد ایک تیر بھی لگا دیں گے ایسے کر کے، پھر کہیں گے یہ دل ہے. بھلے ایسا ہوتا ہے دل. دیکھیے متوجہ شدید. بقیہ انشاءاللہ پردہ بھی نویسیم. پوسٹ، اسکیلیٹ یعنی ایسکیلیٹر. پہلے پاشنے، ایڑی کو کہتے ہیں پاشنے. کف پا پیر کی ہتھیلی یعنی یہ تلوا. پا یعنی پیر. موچے پا پیر کی کلائی یعنی اینکل یا نی. کف پا، پاشنے یعنی یہ بھلے. ساق پنڈلی، زانو گھٹنا، ران باسن ہپس بھلے. پہلو یعنی پہلو کمر، سائڈ یعنی سائڈ. ہاں کمر. وہی وہ کمر تو یہ ہو گئی، پہلو وہ بھلے. نویش کی دوستان انشاءاللہ بقیہ پردہ میں خانی. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد وآلہ محمد وعجل فرجهم. انشاءاللہ دوستان موفق و معید باشید، مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. شما عمل چنین خدا حافظ شما. خدا حافظ.